حجاب مایه تشخص زن است، برخلاف تبلیغات ابلهانه و ظاهربینانه مادیگرایان. مایه اسارت زن نیست، مایه آزادی زن است. زن با برداشتن حجابهای خود، با عریان کردن اون چیزی رو که خدای متعال و طبیعت پنهان بودن اون رو از او خواسته، خودش رو کوچک میکنه، خودش رو سبک میکنه، خودش رو کم ارزش میکنه. حجاب وقار است، متانت است، ارزش گذاری زن است، سنگین شدن کفه آبرو و احترام اوست. حجاب ایناست. اینو باید خیلی قدر دانست و از اسلام باید تشکر کرد به خاطر مسئله حجاب. این جزو نعمت‌های الهی است. خیلی از این خانم هایی که بد حجابی میکنن، یه مرد بالا سرشون نبوده بگه این کار نکن، این کار بده، به من لطمه میزنه، به مردا لطمه میزنه، کسیش نگفته. خیلی هاشون هم آگاهی ندارن که لطمه این که دارن میزنن به مردا یه قرون دوزار نیست، این میره زنش رو طلاق میده، این دعوا میشه، بچهش فاسد میشه. اینکه نمیدونه که چه جنایتی داره میکنه با بی‌حجابی خودش، فکر میکنه فقط بی‌حجابه. میگه چرا من نمیذاری آزاد باشم؟ بابا تو قاتلی با بی‌حجابی، تو داری خانواده رو متلاشی میکنی، تو داری بچه‌ها رو فاسد میکنی، تو داری راندمان تحصیلی رو میاری پایین، راندمان مدیریت میاری پایین. تو نمیدونی داری با بی‌حجابی چی کار میکنی. مرد نامحرم به تو نگاه میکنه، خوشش میاد، اخلاقش بد میشه، تو خونه دعوا میکنه، 4 تا بچه فاسد تحویل میده به جامعه. وضع حجاب را، وضع عفاف را، وضع تقیدات پایبندی را خانوم‌ها باید مراقبت کنن. این وظیفه است. خودنمایی و جلوه فروشی یک لحظه است و آثار سوء آن برای کشور، برای جامعه، برای اخلاق، برای سیاست، حتی آثار مخرب و ماندگاره. در حالی که ملاحظه عفاف، ملاحظه حدود شرعی در رفتار و حرکات بانوان اگر چنانچه سختی داشته باشه، سختی کوتاهی است، اما آثارش آثار عمیق ماندگار. خیلی باید مراقبت بکنن. وظیفه اونهاست، افتخار اونهاست. مسئله حجاب را، مسئله عفاف را، این رو خود خانم‌ها بایستی مراقبت.